به زبان ساده خوندن قصه های جدی باعث میشه ما موقتاً در درک دیگران بهتر بشیم. اینو چرا گفتم؟ بحث رمان و قصه بود. به ما گفتن که هنر راهیه که باهاش جهانهای دیگر رو درک بکنیم، اما قصه برعکسش هم انجام میده. اما نویسنده چجوری این کارو میکنه؟ چطور این پرده ضخیم عادت رو از روی چشم ما کنار میزنه؟ تو این وضعیت واقعا توی مغز ما چه اتفاقی میفته؟ از اینجا موضوع از ادبیات و شاید فلسفه وارد علوم شناختی میشه. حدسم اینه که اگه کافکا متروی تهران کرج دیده بود، یه رمان خوب دربارش مینوشت که باعث میشه دیگه کسی مسخ رو به عنوان شاهکارش حساب نکنه. اما قصه یه کار دیگه هم میکنه، کاری که میدونستیم هر بار که یه داستان یا یه رمان میخونیم مغز ما یه کاری انجام میده که تو هیچ موقعیت دیگه‌ای نمیکنه. نه وقتی داریم با دیگران حرف میزنیم، نه وقتی مثلا توی یه جلسه تراپی داریم عمیقاً فکر میکنیم، نه حتی وقتی داریم خاطرات خودمون رو مرور میکنیم. وقتی با کس دیگه‌ای حرف میزنیم باز همچنان در درون خودمون هستیم. وقتی داریم گذشته رو مرور میکنیم یا سعی میکنیم بهتر بفهمیمش هم همینطوره. اما وقتی داستان میخونیم یه اتفاق عجیبی میفته. برای یه مدت کوتاهی، چند دقیقه، چند ساعت، کاری که میکنیم فقط این نیست که یه ذهن دیگه یا یک آدم دیگر رو میفهمیم، بلکه قرضش میگیریم. انگار ذهنمون رو با اون آدم عوض میکنیم. با ریتم فکر کردنش میریم جلو. قسمت عجیبش هم اینجاست. بیشتر کسایی که داستان میخونن فکر میکنن که برای سرگرمی میخوننش. اصلا هم خبر ندارن که ذهنشون واقعا داره چه کار میکنه. پس سوال این نیست که چرا از خوندن قصه لذت میبریم. سوال اینه که اون کاری که فقط قصه و داستان میتونه انجام بده چیه؟ قبل از اینکه جلوتر بریم کانال پرسه رو سابسکرایب کنید تا با هم پرسه بزنیم و سوالامون رو دنبال بکنیم. ضمناً میتونید عضو کانال بشید و اینطوری مستقیما از من حمایت بکنید. لینک حمایت‌های مالی رو علاوه بر ممبرشیپ یوتیوب میتونید توی توضیحات این ویدیو هم پیدا بکنید. این حمایتاتون باعث میشه که من بتونم ساختن این ویدیوها رو ادامه بدم. پیش از حمایتتون ممنونم. بیشتر ما یه فکری درباره رمان و داستان داریم. اینکه داستان اجازه میده تا از خودمون بریم بیرون و دنیا رو از چشم کسی دیگه‌ای ببینیم. و این کار واقعا مهمیه. به خاطر همینم میگن که داستان احساس همدلی رو در ما تقویت میکنه. اما این فقط یه طرف ماجراست. داستان فقط مثل یه پنجره نیست که ازش بیرون از خودمون رو ببینیم. فقط نگاه به بیرون نداره. نگاه به درون هم داره. گاهی وقتا اتفاقا مهمترین کاری که یه رمان انجام میده این نیست که بریم و درون یک شخصیت دیگر رو درک بکنیم، بلکه قسمت حتی مهمترش اینه که دیده شدن و تماشا شدن خودمون رو میتونیم تصور بکنیم. اینکه اگه یه نویسنده بزرگ داشت زندگی منو نگاه میکرد، رفت آمدای حوصله سربر هر روزم، خاطره های پراکندم، یا لحظه هایی که حتی خودم هم ازش خجالت میکشم، شکستای ریز و درشت، چیزای پنهانی که هیچ وقت تو گفتگوها پیشش نمیکشیم، اگه نگاه میکرد چی میدید؟ این کار دومی که داستان میکنه یه حس عجیب و غریبی داره. انگار یه قانون نانوشته‌ای رو میشکنه. به ما گفتن که هنر راهیه که باهاش جهانهای دیگر رو درک بکنیم، اما قصه برعکسش هم انجام میده. میتونه نگاهمون رو به سمت درون برگردونه. پس با خوندن داستان دو تا حرکت متفاوت انجام میدیم. یکی آشناست، اینکه جهان دیگه، دنیای درون یک آدم دیگر رو درک بکنیم. این رو بگیم نگاه به بیرون، نگاه کردن از یک پنجره. اما کار دیگه اینه که یه آینه جلوی روی ما میگیره. این نگاه رو هم باید جدی بگیریم، نگاه به درون. تو ذهنتون مرور بکنید مثلا مسیری که صبح هر روز تا محل کار یا درس میریم. 1000 بار این مسیر رو رفتیم. همون راه، همون خیابونا و مغازه‌ها، حتی همون آدم‌ها، یا میز صبحونه رو. هر روز کم و بیش مثل همه. فنجون یا یه ماگ نوشیدنی گرم اول صبح هست. احتمالاً نون و پنیر یا چند تا بیسکویت. حالا یه کمی هم شاید مفصل‌تر. حالا این لحظه رو تصور بکنید. آیا میتونید چشمتون رو ببندین و دقیقاً رنگ اون پرتو نوری که اول صبح میتابه روی فنجون چایتون توصیف بکنید؟
نه اینکه بگید سفیده. نه، دقیقاً چه رنگ‌هایی یا چه رنگ‌هایی رو توش می‌بینیم. آیا میتونید الگوی سایه‌هایی رو که از پنجره روی دیوار اتاق کارتون میفته توصیف بکنید؟ کجاها لبه‌های سایه محو میشه، کجاها لبه‌های واضح و مشخصی داره؟ بیشتر ما نمیتونیم این کار بکنیم. نه به خاطر که این چیزا جالب توجه نیستن یا کار احمقانه‌ایه. به خاطر اینکه مغز ما برای اینکه بتونه مؤثر و با راندمان مناسب کار بکنه تقریباً همه اطلاعات رو نادیده میگیره و فقط یه بخش خیلی کوچیکیش رو پردازش میکنه. این پدیده شناختی مغزی یه اسم فلسفی هم داره، بهش میگن هابیچویشن. مثلا ترجمه کنیم عادت زدگی، همون عادی شدن خودمون. این عادی شدن و عادت کردن انگار کم کم جهان دور و بر ما رو میخوره و میبلعه و ما هی چیزهای کمتر و کمتری از اطرافمون رو درک میکنیم. یه ماگ که روی میز کار ماست دیگه فقط یه وسیله است برای چای یا قهوه خوردن. خیابون دیگه میشه یه راه برای رسیدن به خونه. حتی آدم‌ها هم خلاصه میشن توی عنوان ساده: همکار، صندوقدار، مزاحم توی خیابون. اینطوری انگار دیگه دنیا رو نمیبینیم، فقط از وسطش راه باز میکنیم و رد میشیم. انگار یه لایه سخت مثل صدف دور ما رو میگیره. برای محافظت و بقا خوبه، اما نمیذاره دنیا رو درک بکنیم. ما چیزها رو دیگه همون جوری که هستن درک نمیکنیم. اونا رو فقط به عنوان ابزار میبینیم برای پیش بردن کارهای روزمره‌مون. در اتاق دیگه یه صفحه مثلا چوبی نیست که رنگ و بافت مخصوصی داره. در چیزی که ازش رد میشیم. غروب آفتاب دیگه ترکیبی از رنگ‌ها، حرکت‌ها، تغییر دما و محو شدن نور نیست. غروب وقت رفتن به خونه است. وقتیه که کار دیگه تموم میشه. واقعیت تبدیل میشه به یک مجموعه از چیزهایی که میتونن مفید باشن، دیگه زنده نیستن. خودآگاهی ما به صورت اتوماتیک اون غنا و پیچیدگی دنیای اطراف رو ساده میکنه، تبدیل میکنه به صرف کار کرد. اینو چرا گفتم؟ بحث رمان و قصه بود. چون که نویسنده های خوب انگار این لایه صدفی دور ما رو سوراخ میکنن. یهو بعضی چیزا که ساده و تکراری و شاید دم دستی بود به چشممون تازه میاد. نه که مثلا کلمه تازه‌ای براش اختراع بکنن، نه، بلکه انگار ما رو وادار میکنن که دوباره از نو اون چیز رو ببینیم. یه تیکه نون، یه راهروی توی خونه، یه چهره نیمه آشنا اون طرف میز. اما نویسنده چجوری این کارو میکنه؟ چطور این پرده ضخیم عادت رو از روی چشم ما کنار میزنه؟ وقتی از مارسل پروست میخونیم که چجوری یه میز صبحونه رو توصیف میکنه، موضوع فقط این نیست که من خواننده بدونم چه چیزایی روی میز هست. پروست کاری میکنه که من برخورد نور به ظرف و ظروف روی میز رو احساس کنم. یه مکسی انگار توی ذهن من ایجاد میشه و یه شیء عادی روزمره تبدیل میشه به یک نقطه‌ای برای فکر کردن و احساس کردن چیزهایی از گذشته. یا وقتی مثلا ویرجینیا وولف یه خیابونی رو توصیف میکنه، اون خیابون دیگه فقط مسیری که باید ازش رد بشیم نیست، تبدیل میشه به یک مجموعی از صدای قدم‌ها، لحظه‌های گذرایی از چهره آدم‌ها و فکرهای پراکنده توی سرمون. جریان پیدا میکنه. نویسنده ها انگار یه راهی پیدا میکنن تا اون نگاه روزمره یا همون عادت زده ما رو کنار بزنن. به جای اینکه درباره یه دفتر بپرسیم خب این دفتر به چه کاری میاد، میپرسیم این دفتر چه جور چیزیه. انگار یه لحظه اون ناخودآگاه معمول روزمره‌مون رو میذاریم کنار و وارد یک خودآگاه دیگه میشیم که عادت زده نیست. وارد یه ذهنی میشیم که توی تکرار واقعیت کند و ملول نشده. توی این وضعیت واقعا توی مغز ما چه اتفاقی میفته؟ از اینجا موضوع از ادبیات و شاید فلسفه وارد علوم شناختی میشه. مثلا یکی از دانشمندان علوم شناختی برای اینکه این اتفاق رو توضیح بده از یک استعاره ظاهرا ساده‌ای استفاده میکنه. میگه قصه برای ذهن شبیه یه برنامه شبیه ساز پروازه، مثل اونایی که خلبانا باهاش تمرین میکنن. کار اون شبیه سازا سرگرم کردن نیست، آموزش دادنه. خلبان شرایط اضطراری رو تو هوا تمرین نمیکنه، میشینه توی اون شبیه سازا و اون شرایط رو تجربه میکنه. قصه هم برای ما همین کار رو میکنه. وقتی یه جمله میخونیم که مثلا اون توپ را شوت کرد، یه اتفاق عجیبی میفته. قشر حرکتی توی مغز ما
یعنی اون قسمتی که قراره حرکت پا رو کنترل بکنه واقعا مشغول کار میشه. وقتی اون جمله رو میخونیم اینجوری نیست که ذهن ما انگار داره از دور یه صحنه‌ای رو مشاهده میکنه، بلکه بیشتر شبیه اینه که داره تمرینش میکنه، تکرارش میکنه. اون شوت کردن توپ رو تماشا نمیکنه، واقعا انگار داره شوت میکنه. این یعنی وقتی شخصیت داستانی که داریم میخونیم یک چیزی رو میبینه، ما دیگه نه با اون خودآگاهی هر روزه و عادتی خودمون، بلکه انگار با چشمهای تازه، با چشمهای اون شخصیت داریم اون لحظه رو میبینیم، از نو داریم تجربه میکنیم. این تکرار و تمرینم فقط به شوت کردن توپ یا به حرکت‌ها محدود نمیشه. وقتی درباره ترس میخونیم، اونجا هم مدارهای مربوط به ترس توی مغزمون فعال میشن. وقتی درباره انزجار یا چندش میخونیم، همون بخش‌هایی فعال میشن که موقع استشمام کردن بوی یه چیز گندیده به کار میافتن. ترس هم همینطوره. انواع قصه ها و شادی ها هم همینطوره. این یعنی خوندن قصه یه کار انتزاعی یا سمبولیک نیست. بدن ما هم توش درگیره. خب این یه نتیجه جالبی داره. توی یه پژوهش معروفی کسایی که ادبیات داستانی مطالعه کرده بودن به طور محسوسی توی تئوری ذهن بهتر عمل میکردن. تئوری ذهن چیه؟ این مهارت که من بتونم خودم رو جای کسی دیگه‌ای بذارم و فکر کنم که اون چی میدونه، چی میبینه یا چی فکر میکنه. تئوری ذهن رو تو حیوونا هم در اندازه‌های مختلفی میتونیم ببینیم، اما ظاهرا این توانایی تو ما آدما خیلی قوی تره. مثلا من میتونم موقع خوندن یه داستان تصور بکنم که قهرمان داستان داره فکر میکنه که همسرش درباره اون همکارش چه فکری میکنه. به زبان ساده خوندن قصه های جدی باعث میشه ما موقتاً در درک دیگران بهتر بشیم. اما موضوع باز حتی از این هم عجیب تر میشه. ما فقط ذهن اونها رو درک نمی کنیم، بدنشون رو هم درک میکنیم. وقتی حال و احوال یک شخصیت رو میخونیم، اون رو مشاهده نمی کنیم، از درون تجربهش میکنیم. باز شاید همه این حرفا برامون یک کمی آشنا باشه. اینکه قصه، یک قصه غنی و بدیع، مثل یه پنجره تازه است که ما دنیا رو از اون پنجره دوباره از نو میبینیم. اما قصه یه کار دیگه هم میکنه، کاری که بازم کمتر از اون نقش پنجره‌ای بهش فکر میکنیم. یه کار عجیبتر و اگه نگیم مهمتر، دست کم به همون اندازه مهم. قصه این دفعه نگاهش رو برمیگردونه به سمت درون. دیگه مسئله فقط این نیست که حال اون دیگری رو بفهمم. اگه بتونم خودم رو دوباره از نو ببینم چی؟ نه اونطوری که همیشه و هر روز مثلا توی آینه خودم رو میبینم، نه اونجوری که با اضطراب هام، با انتقادا و گله هام از خودم یا با نشخوارهای مدام فکری میبینم، بلکه از پشت یه عینک دیگه، با یه چشم متفاوت. بیایم به این فکر کنیم. اگه مثلا امانوئل کارر به جای زندگی شخصیت رمان خصم که یه عمر یه زندگی دروغین داشت، اگه به جای اون به زندگی من نگاه میکرد، چی میدید؟ اگه مثلا سپیده شاملو یا مریم منوچهری یه گوشه‌ای از خاطرات فراموش شده منو میدیدن، چی مینوشتن؟ یا اصلا کدوم بخشش رو میدیدن؟ چی به چشم اونا میومد؟ از قسمت‌های حوصله سربر روزمره تا سوتیای کوچیک و بزرگ خجالت آور، تا لحظه‌های پر از گرمی با دوستان یا با خانواده، اضطرابای سر صبح، سکوتای ناخوشایندی که دلمون میخواد زود تموم بشن، از چیزای ریز و درشتی که مایه ناامیدیمون میشن، از فکرها و رؤیاهایی که یه لحظه‌هایی مثل یه برق درخشان تو مغز ما میچرخن و میدرخشن. چیا میدیدن؟ تصور کنید یه نویسنده خوبی یا نویسنده محبوبتون به زندگی شما داره نگاه میکنه. نه به اون لحظه های خوش و خرم و آبرومند، نه به اون نسخه ای از زندگی که دوست داریم برای بقیه تعریف بکنیم، بلکه به اون بخشایی که معمولا حذف میکنیم یا ادیت میکنیم، سانسور میکنیم، به شبای بیخوابی، به خاطره های یه عشق قدیمی که هنوز یه وقتایی سر بلند میکنه، به اضطرابای یواشکی و پنهانی وقتی مغز آدم انگار داره بازجوییش میکنه. خب شاید یه خورده خودشیفتگی به نظر بیاد که آدم بخواد زندگی خودش رو به عنوان قهرمان یه داستان تصور بکنه، اما یه نکته مهمی تو این کار هست. این یه تمرینه. اغلب ما به 1001 دلیل داریم تو زندگی روزمره‌مون غرق میشیم. احساس میکنیم رنجامون بی‌معناست، خجالتامون خیلی شرم‌آور یا احمقانه است،
و اینکه اصلا اهمیتی نداریم. این فکرها یه آسیبی به ما میزنه. باعث میشه نسبت به درد خودمون کرخت بشیم. دردمون دیگه برامون معنا نداشته باشه. زندگی و حیات درونیمون دیگه برامون اهمیت نداشته باشه. اما اگه مثلا تولستوی میخواست ماجرای شکست عشقی که تجربه کردیم رو تعریف بکنه چی میشد؟ جر و بحثا رو، گریه ها رو، خشما رو، دلتنگی‌ها و سرک کشیدن‌ها رو. اینطوری نگاه اون نویسنده انگار داره زندگی ما رو میکاوه، میگرده توش، میسنجه، زیر و رو میکنه. چی ازش در میاره؟ به چه چیزایی توجه میکنه؟ اینجوری زندگی من میتونه معنای تازه‌ای پیدا بکنه. معنایی که مثلا از پشت عینک تولستوی به چشم میاد، یا دیکنز، یا کافکا. حدسم اینه که اگه کافکا متروی تهران کرج دیده بود یه رمان خوب دربارش مینوشت که باعث میشه دیگه کسی مسخ رو به عنوان شاهکارش حساب نکنه. اینا فقط ایده های ادبی نیست. این نوع فکر کردن به زندگیمون واقعا روی مغز ما هم اثر میذاره. مثلا توی یه آزمایشی از آدما خواستن که به یک تجربه دردناکشون فکر کنن توی 2 حالت مختلف. مثلا میگفتن که به اون خاطره ناخوشایندت فکر کن و بپرس که چرا من احساس اضطراب میکنم. تو موقعیت بعدی میگفتن به یه خاطره ناخوشایندت فکر کن و بپرس چرا عباس احساس اضطراب میکنه. همون مسئله، همون خاطره، فقط یه تغییر گرامری ساده است. ولی نتیجهش عجیب بود. کسایی که از زبان سوم شخص برای خودشون استفاده میکردن سطح کورتیزول پایینتری داشتن، یعنی اون هورمونی که با استرس مرتبطه. واکنش‌های عاطفی حسیشون خفیفتر بود و بهتر میتونستن مسئله حل بکنن. اونا درد، شرم یا اضطراب اون خاطره رو احساس میکردن، اما مغلوب و مقهورش نمیشدن، توی اون درد غرق نمیشدن. اینجوری ادبیات و قصه میتونه علاوه بر این که یه پنجره‌ای باشه که دنیا رو از توش نگاه میکنیم، میتونه یه آینه‌ای هم باشه که خودمون رو باهاش از نو ببینیم، با یه چشم تازه ببینیم. و تازه نه با هر چشمی، با چشمی که نگاه نافذ و تیزی داره. اصلا نویسنده وقتی خوبه که چیزی رو میبینه که بقیه نمیبینن، طوری میبینه که بقیه نمیبینن. حالا میخوایم اون چشمها رو قرض بگیریم و باهاش خودمون رو نگاه بکنیم. میخوایم مثلا چشمهای زیدی اسمیت رو قرض بگیریم. زیدی اسمیت تو اول کتاب وایت تیث یه صحنه خودکشی رو داره توصیف میکنه. یکی از شخصیت‌های رمانش تو ماشین نشسته و میخواد با دود اگزوز ماشین خودش رو بکشه، اما موفق نمیشه. یه قصابی که تو اونجا مغازه داره میاد میگه که آقا ماشین تو جابجا کن، داره برات بار میاد. زیدی اسمیت این صحنه رو با یه لحن کمیک که همدلی توش قاطیه تعریف میکنه که بعد توی داستان بیشتر میفهمیمش. حالا اگه زیدی اسمیت با همون چشمها به تقلاهای نصف شبیه من برای خوابیدن نگاه میکرد چی میدید؟ یا مثلا ابوتراب خسروی تو اسفار کاتبان ماجرای یه عشق ممنوعه رو تعریف میکنه که ریشه هاش و عواقبش از گذشته تاریخ تا امروز و تا آینده کشیده میشه. اگه ابوتراب مثلا میخواست به زندگی من نگاه کنه که دارم سعی میکنم کارم رو بهتر بکنم، گسترش بدم، یوتیوب درست بکنم، چی میدید؟ چه معنایی توش میدید؟ هر کدوم ما لابلای قصه ها و رمان ها دنبال چشم های تازه و تیزبینی میگردیم. چشمایی که به ما یاد بدن دنیا را از نو ببینیم، با حساسیت های تازه‌ای ببینیم، ظرافت های بیشتری توش پیدا بکنیم. و از طرف دیگه انگار داریم عینک های تازه‌ای پیدا میکنیم تا باهاش به خودمون، به زندگیمون نگاه بکنیم، معناهای تازه‌ای توش پیدا کنیم، از نو، شاید بهتر، شاید عمیق‌تر، از یه زاویه تازه‌ای خودمون رو بشناسیم. اگه این ویدیو براتون جالب بود ازتون میخوام که ممبرشیپ کانال یوتیوب رو ببینید و با عضو شدن از من حمایت کنید. همینطور لینک‌های حمایت مالی رو تو توضیحات این ویدیو میذارم. ممنون میشم از حمایتتون. نکته دیگه این که میتونید پلیلیست تجربه کتاب رو هم ببینید. اونجا هم در مورد تجربه خوندن کتاب‌های مختلف صحبت میکنیم.